میخواهم به همه آنهایی که از ما بسیار پشتیبانی کردند سلام خود را برسانم. رمضان مبارک. روز پنجشنبه پرزیدنت ایالات متحده آمریکا دونالد ترامپ به مناسبت ماهی برای مسلمانان مقدس رمضان در قصر سفید افطار دایر نمود. ترامپ ابراز داشت که شماره رکوردی مسلمانان آمریکا از او پشتیبانی میکنند. میخواهم به طور خاص به صدها هزار مسلمان آمریکایی که در انتخابات پرزیدنتی سال 2024 ما را دستگیری کردند مینه‌داری خاص بیان کنم. آن عالی بود. ما کمی سست‌تر شروع کردیم ولی وقتی انتخابات انجام یافت دیدیم که پشتیبانی از ما مثل کشتی کیهانی بالا رفته است. میخواهم به همه ابراز سپاس کنم. ترامپ از پیمان ابراهیمی یادآور شد که در دوره اول ریاست جمهوری او میان ایالات متحده آمریکا و کشورهای خلیج فارس به امضا رسیده راه را برای بهبود روابط با یکی از ممالک اسلامی باز نمود. افطار در قصر سفید به زمان راست آمد که خاورمیانه با ناآرامی‌های جدی مواجه است. بسیاری از مسلمانان روی عالم از آن ناراحتند که ایالات متحده آمریکا عملیات نظامی اسرائیل در نوار غزه را دستگیری می‌کند. در این حمله ها که بعد یورش گروه اسلامی حماس به اسرائیل آغاز یافتند، ده‌ها هزار فلسطینی به قتل رسیدند. ایالات متحده آمریکا گروه حماس را در رویخط سازمان‌های تروریستی جای داده است. ما هر روز وعده هایمان در نزد جماعت مسلمان را اجرا میکنیم. مأموریت زیر رهبری من در تلاش‌های دیپلماتی دریافت صلح پایدار در خاورمیانه سهم میگیرد. بسیاری ها باور نداشتند که پیمان تاریخی ابراهیمی حاصل می شود. اکنون ما باز در پی تطبیق آن می شویم. اخیراً گزارش‌های نشر شدند که طبق آن مأموریت ترامپ می‌خواهد منع سفر شهروندان افغانستان و پاکستان و کشورهای دیگر به آمریکا را جاری کند. در دوره اول ریاست جمهوریش ترامپ ورود شهروندان 9 کشور و از جمله 7 کشور اسلامی به آمریکا را منع کرده بود، ولی در سال 2018 با حکم دادگاه عالی این قرار به اعتبار دانسته شد.